Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پروگرام خود را از طریق انٹرنیشنل اسلامک ریسرچ سنٹر اسٹوڈیو آغاز میکنم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله. وقتی که گفته شود، هر وقتی که گفته شود یا هر وقتی که گفته شود این مردمی بنی اسرائیل را یا اهل کتاب را که ایمان بیارید بما انزل الله، با آن چیزی که خداوند نازل کرده است. قالوا نؤمن بما انزل علینا، میگویند ایمان آوردیم با آن چیزی که بر بالای ما نازل شده است. و یکفرون بما وراءه، انکار میکنند از ما سوای آن چیزی که خداوند نازل کرده بر محمد صلی الله علیه و آله و سلم. و هو الحق، حالا این که این حق می باشد، منزل من الله می باشد، مصدقا لما معهم،
این قرآن کریم صفتش این است که تصدیق کننده آن کتاب‌هایی می باشد که با اینها بر اینها نازل شده است و این کتاب‌ها بین پیش اینها موجود می باشد. همراه اینها کتاب‌ها عبارت از تورات انجیل می باشد. این قرآن کریم کتب‌های ما سبقه را تصدیق می کند. در آیات گذشته فباءوا بغضب علی غضب، بعضی از تفاسیر موجود می باشد، مفسرین تفسیر کردند که اینها بجایی که محمد رسول الله مبعوث شد، قرآن کریم همچنین الله رب العالمین من حیث معجزه برای رسولش نازل کرد. قبل از بعثیت محمد رسول الله و نزول قرآن کریم، اینها زمانی که این یهودی ها بنی اسرائیل با مردم کفار مشرکین جنگ میکردن، اینها همیشه با خاطر ترسانیدن جانی مقابل خود را میگفتند اگر پیغمبر آخر الزمان خاتم الرسل محمد صلی الله علیه و سلم و قرآن همراهش نازل می شود بیاید، ما همراه آن یکجا شده و همراه متبعینش با این بر علیه این کفار ما مقاتله میکنیم، پیروزی از آن ما است. چرا که اینها اهل تورات بودن، میفهمیدن اوصاف محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم در تورات انجیل موجود بود. لیکن زمانی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مبعوث شد، بجای این که اینها ایمان بیارن کفر کردن. بجای این که ایمان بیارن بر رسالت محمد رسول الله، اینها کفر را اختیار کردن. بجای که اینها دوستی و مدد بکنن، همچنین دشمنی و مخالفت را پیش رو گرفتن. بجای این که با حضرت موسی علیه السلام و به تورات ایمان بیارن، اینها انکار کردن، نافرمانی کردن و رسالت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را نپذیرفتند. و همچنین با عیسی علیه السلام اینها با احکامات شریعت عیسی علیه السلام نافرمانی کردند و بر محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم همچنین مخالفت کردند، انکار کردند. لہذا یک غضب بالای دیگر غضب. رسول حضرت موسی علیه السلام را نافرمانی کردند و همچنین تورات انجیل را میخواندند، میدانستند، لیکن عمل نمی کردند و حضرت عیسی علیه السلام رسالتش را همچنین انکار کردند، نافرمانی کردند. لہذا بر هر یک نافرمانی اینها خداوند نازل کرد و بر رسالت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم همچنین اینها انکار ورزیدند. لہذا غضب دوم بالایشان الله رب العالمین نازل کرد و مسلط کرد. و اذا قیل لهم آمنوا، زمانی که اینها را گفته شود که شما ایمان بیارید با آن چیزی که خداوند نازل کرده است برای پیغمبرش، اینها میگویند که ما ایمان آوردیم با آن چیزی که بر بالای ما نازل شده است. برایشان بگو اگر شما با آن ایمان داشتید، ایمان آوردید، چرا نافرمانی از حضرت موسی علیه السلام کردید؟ چرا از شریعت عیسی علیه السلام نافرمانی ورزیدید؟
چرا از حضرت عیسی علیه السلام رسالت انکار ورزیدید؟ این تمام الفاظهایی هستند که با زبانشان ظاهر میکنند، اما در قلبشان قلبشان مطابق گفتارشان نمی باشد. لذا این غلط است، این دروغ میگن این الفاظها که ما ایمان آوردیم آن چیزی که بر ما نازل شده است. اگر اینها ایمان داشته باشند و یکفرون بما وراء، علاوه از این آن چیزی که اگر نازل شده است آن را ما نمی خواهیم، آن را ما نمی پذیریم. چرا؟ مطابق خواهشات نفس ما نمی باشد، گفتار آن مخالف نفس ما می باشد. چرا؟ بخاطر این که اینها هوای خود را، خواهشات خود را من حیث اله و معبود ساخته دنبال رو می باشند، متبع نفس و شهواتشان می باشند. از این لحاظ انکار می ورزند از گفت خدا و رسولش. و هو الحق مصدقا لما معهم، در حالی که چیزی که خداوند بر پیغمبرش نازل کرده است که عبارت از قرآن کریم است، صفت این قرآن کریم این است که کتاب‌هایی که در دسترس اینها موجود است و قبل از اینها نازل شده است، عبارت از تورات، انجیل و غیره کتب سماوی، قرآن کریم تصدیق کننده تمام کتب ما سبقه می باشند، یا آن کتبی که در دسترس اینها در نزد اینها موجود است، عبارت از تورات، انجیل. قل فلم تقتلون انبیاء الله، بگو چرا شما پیغمبران انبیاء الله، پیغمبران خدا را قتل کردی قبل از این؟ فلم تقتلون، شما چرا کشتید انبیاء الله، انبیاء پیغمبران خدا را، پیغمبران خدا را من قبل، پیش از این. اگر شما با تورات انجیل ایمان آورده باشید، ایمان داشته باشید، اگر ایمان شما با تورات انجیل اگر می بود، انبیاء و رسول را چرا قتل کردید؟ انبیاء و رسول را چرا کشتید؟ از این معلوم می شود که ایمان شما نآورده. اگر ایمان نبود، ایمان نآورده، لہذا شما انبیاء و رسول را قتل کردید. اگر ایمان می داشتید، یقین می داشتید، در هیچگاه هرگز انبیاء و رسول را شما قتل نمی کردید. لیکن این کنتم مؤمنین، اگر شما ایماندار هستید. از این معلوم می شود شما ایمان نآوردید، دروغ می گویید. ایمان شما تقریبا فقط به زبانتان هست که ما ایمان آوردیم. ایمان شما ایمان قلبی نیست. اگر ایمان قلبی می بود، انبیاء را قتل نمی کردید. لہذا دعوایتان به زبانتان هست، در قلبتان وجود ندارد، تصدیق به قلب نیست. از این لحاظ خداوند به ایمان شما گواهی می دهد که اینها تنها به زبانشان اقرار کننده هستند، به زبانشان اقرار میکنند، اقرار دارند، اما به قلبهایشان اینها منکر می باشند. لہذا انبیاء و رسول را اینها قتل کردند. اینها مجرم می باشند، قابل سزاوار می باشند. ولقد جاءكم موسی بالبینات، یقینا حضرت موسی علیه السلام با دلایل واضح آمد پیش شما. یقینا موسی علیه السلام با دلایل واضح و بسیار معجزه ها و دلایل های روشن آمد پیش شما. ثم اتخذتم العجل من بعدی، لیکن بعد از رفتن موسی علیه السلام به کوه طور، بعد از رفتن موسی علیه السلام به کوه طور، شما
گوساله گاو را من حیث معبود گرفته پرستش کردید. گوساله گاو من حیث یک گوساله گاو سامری ساخت، مجسمه ساخت و برای قوم پیش کرد، لحاظ شما پذیرفته آن را من حیث معبود عبادت کردن را شروع کردید. شما من حیث معبود می دانستید و انتم ظالمون، شما خود ظالم می باشه. این بسیار ظلم است، بسیار ظلم کبیر است. موسی علیه السلام بسیار دلایل واضح روشن، کثرت دلایل آورده است، برای مردم پیش کرده است. اینها میفهمند، میدانند، لیکن حتی این که در آیت بعدی ارشاد میفرماید خداوند دلایل حضرت موسی دستش را در زیر بغل می انداخت، در زیر بغل می زد، خارج می کرد، به مثل آفتاب روشن سفید می شد. و همچنین عصایی که در دسترسش بود آن عصا را در زمین می انداخت، من حیث مار اژدها جور می شد. علاوه از این خون، کیک، شپش، بسیار عذابهایی بود بالا اینها مسلط شد، لیکن اینها نزد موسی علیه السلام عهد و پیمان میکردند و موسی علیه السلام نزد خداوند التجا میکرد این عذابها را دور میساخت. با وجود اینها عهد شکنی میکردند و همچنین شق دریا و همچنین در میدان تی آب نبود. با عصاش خداوند بری موسی علیه السلام گفت در سنگ بزن. زمانی که در سنگ زد 12 چشمه جاری شد و همچنین من سلوا مختلف انعامات، احسانات، دلایل واضح برای اینها ثابت شده است. اینها دیدن به چشمه های سرشان، خوردن، اما با وجود این احسانات و دلایل اینها نافرمانی کردند. بعد از رفتن موسی علیه السلام به کوه طور گوساله جور کرده من حیث معبود دانسته عبادت را شروع کردند. اگر اینها ایمان به الله می داشتند، به انبیا و رسول می داشتند، هرگز این کار را نمی کردند. و انتم ظالمون، شما خود ظالم مردم هستی. شما خیلی به جانهای خودتان ظلم کردید. الله رب العالمین یک عهدی دیگر را یادآور می شود که وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ. آن زمان را یاد کنید، آن وقت را یاد کنید که ما از شما عهد و پیمان گرفتیم و بر بالای سر شما کوه طور را بلند ساختیم. خذوا ما آتیناکم بقوة واسمعوا. گفتیم این عهد که ما برای شما، این عهدی که از شما میگیریم، با شما عهد و پیمان میکنیم، با قوتی و مضبوطی را بگیره آن چیزی که ما با شما دادیم با مضبوطی. واسمعوا، بشنوید، فرمان برداری کنید. حالت این است که خداوند بر بالای بنی اسرائیل کوه طور را بالا میکند، در سر اینها، در بالای سر اینها، و به زبردستی، به زوری خالق یکتا به طاقت قدرت کاملش اینها را میترساند، از اینها عهد و پیمان میگیرد که چیزی ما برای شما دادیم به مضبوطی گرفته عمل کنید. اینها گفتن که چی گفتن؟ قالوا سمعنا، گفتن ما شنیدیم. به این معنا که ما با چیزی که عهد به ما گرفتی با آن ما وفا میکنیم، عمل میکنیم. زمانی که کوه طور را خداوند از بالای سر اینها دور کرد و عصینا، اینها نافرمانی شروع کردند.
اینها نافرمانی را شروع کردند. و اشربوا فی قلوبهم العجل بکفرهم. علت این بود که لذت آن گوساله که اینها من حیث معبود جور کده و عبادت میکردند در قلبهای اینها، در خونهای اینها، رگهای اینها داخل شده بود. لذت آن در وجود اینها، در رگ خون اینها داخل شده بود به سبب کفرشان، به سبب کفرشان. قل، برایشان بگو، بئس ما یأمرکم به ایمانکم، این چیزی را که شما اختیار کردید در گفته خداوند، در عهد و پیمان خداوند، در مقابل خداوند شما گفته و عصینا، ما نافرمانی میکنیم، ما انکار میکنیم، ما گفته تو را نمیپذیریم، قبول نداریم. بئس ما یأمرکم به ایمانکم، این بسیار بد است آن چیزی را که ایمان شما به این حکم میدهد. اگر ایمان شما به این حکم میدهد که نافرمانی از خداوند بکنید، این بسیار بد کاری است، این بسیار بد کاری می باشد، این ناشایسته کار می باشد. این کنتم مؤمنین، اگر شما ایماندار هستید. در حقیقت ایمان نداشتن، اگر ایمان می داشتن هرگز عهد خداوند را نمی شکستند. آن چیزی که با خداوند عهد و پیمان کردند هرگز نمی شکستند، نافرمانی نمی کردند. لیکن چون که اینها ایمان نداشتند، ایمان نآوردند، لہذا بر علیه خداوند، بالمقابل خداوند، آن چیزی که عهد و پیمان کرده بودند شکستند، نافرمانی را سر عام آشکار اظهار کردند. و من الله التوفیق. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.